بر شما هشتم شهریور ماه 1398 خورشیدی و سیوم اوت 2019 میلادی. امشب در صفحه آخر میپردازیم به چگونگی تبدیل شدن اقتصاد نفتی ایران و وزارت نفت به زیر مجموعه وزارت اطلاعات. پرده آخرم آخر برنامه. زمانی که ماجرای بابک زنجانی به دلایل سیاسی و البته رقم بالای پول گمشده تو این پرونده در رأس خبرها بود و موضوع اصلی جنگ قدرت در حکومت همین موضوع بود، زنگنه وزیر نفت جمله گفت که بشنویم اول تا بعد بگم منظورم چی. بیشتر 2,700,000,000 دلار پول بیت المال، یعنی یه چیزی حدود 10,000 میلیارد تومان با بیش از 8,000 میلیارد تومان پول. بعد تازه این اصل پوله، این بله پول شما دست فقط اصله. یه آدم شلم بدی اصله، هیچ جوری قابل ردیابی نیست این پول. آقای چرا قابل ردیابی؟ ایشان که تنها نبوده آقا، مگه میشه یه نفر تنهایی چنین کاری رو بکنه؟ مگه میشه یه نفر تنهایی چنین کار بزرگی رو بکنه؟ این اموال بیت المال تنهایی بخوره بره. همین حرفو بعدن علیرضا زاکانی نماینده سابق مجلس هم میزنه که البته نه این حرف زاکانی، حالا بعدا پخش میکنیم، نه حرف زنگنه که شنیدین حرف تازه و عجیبی نیست، همه میدونن، ولی از زبان این دو نفر زنگنه و زاکانی مهمه چون دوتاشون در جزو افراد رأس قدرت هم. مهمه چون یکیشون وزیر نفته و وصله به وزارت اطلاعات و بیت رهبر، اون یکی هم آقای زاکانی هم غیر از اینکه نماینده سابق مجلس سپاه و اطلاعات سپاه پشتشان و به قول خودش دو ده هست که داره با فساد اقتصادی مبارزه میکنه، اینا داخل نظام فساد سالارن و به قول خودشون مفسد سالارن، ولی بگیرین دوزو. خلاصه به هر حال اطلاعات سپاه هر جا میخواد کسی رو بزنه معمولا یکی از کسایی رو که پیشاپیش دعوت میکنه به برنامه تو سیمای آقایون، همین آقای علیرضا زاکانی است که شروع میکنه علیه اون آدم حرف زدن. اسنادم البته در اختیارشه، ولی فقط زمانی قرار میشود که به جناح رقیب حمله بشه، تنها اون زمان است که اسناد و آقای زاکانی رو میکنه، البته که کل حقیقت رو نمیگه. بنده حدود 15 سال 20 سال شب و روز زندگیم مبارزه با فساد اقتصادیه، هیچ کجا فساد اقتصادی نبودم ندیدم الا اینکه پشتش یه قدرتی وجود داشته باشه. فکر روک به شما الان تو این پرونده که میفهمید روک به شما کی پشتشه؟ کجا؟ تو همین پرونده که الان فهمید؟ شما تو این پرونده که همین الان میبینید هم بخشی از دولت پشتشه، هم بخشی از مجلس و بخش قضا به قضایی پشتشه. چی پشتشه؟ کجا؟ این تته پته کردن ها برای اینکه میدونه که دفتر رهبر معظم پشتشه و حالا در طول برنامه خواهم گفت و مشخصاً حجازی گلپایگانی و مشتبه خامنه‌ای به ویژه. منظور از این پرونده‌ای که اشاره می‌کردن، یعنی تو این گفتگوی کوتاهی که پخش کردیم، منظور از این پرونده پرونده پتروشیمیه، همین نمیدونم اختلاس در پتروشیمی، نمیدونم این داستانایی که مدتی است برگزار شده و چرا اصلا این پرونده مطرح شد؟ چون فساد همه جای نظام مقدس رو گرفته، در نتیجه دست رو هر جاش بذاری میتونی پروندهش رو بالا بیاری. بنابراین هر وقت پرونده فسادی مطرح میشه قطعا باید چرا اینو کشیدن بیرون، چرا سراغ اون یکی نرفتن. فروش محصولات پتروشیمی دست مختلف است، از اول بوده، از اول جمهوری اسلامی منظورم، زمانی که اصولا پتروشیمی به عنوان یکی از صنایع بالادستی ایران بعد از نفت مطرح شد دست مختلفه بوده همیشه. هدف مطرح کردن و بالا آوردن پرونده پتروشیمی در واقع
بدیهی است با این توضیحی که بنده عرض کردم از صحنه خارج کردن مؤتلف است. شخص خامنه‌ای و ولیعهدش مجتبی خامنه‌ای همیشه می‌خواستن از دست مؤتلفه که بخش مهمی از اقتصاد دستش بوده خلاص بشن. حالا وقتشه دارن نقشه‌شون رو پیش می‌برن. زاکانی هم طبق معمول اومده وسط و زدن به ویژه علی نقی خاموشی، یعنی زدن سر مؤتلفه و گرفتن پتروشیمی از دست مؤتلفه. یک دلیل مهم این دعوا این است که پتروشیمی توی این وضعیت امروز برای جمهوری اسلامی حیاتی است. نفت که نمیتونه بفروشه، اگه پول پتروشیمی رو نتونه تمام و کمال برگردونه تو خزانش، به اصطلاح دیگه از پرداخت حقوق کارمنداش هم به کلی عاجز میشه. یعنی باید منتظر شورش قریب الوقوع گرسنگان باشه. قطعا نمیخواد وضع به اینجا برسه. یعنی با این کار داره دو هدف رو میزنه. خلاصه هم شورش گرسنگان رو به تعویق میندازه، هم مؤتلفه رو ضعیف میکنه و پتروشیمی رو تو چنگ خودش میگیره. زاکان قبل از اینکه نامه به رئیسی بنویسه، اخیراً یه نامه نوشت به ابراهیم رئیسی که حتما تو خبرها اطلاع دارید دیگه، اونایی که اهل خبرن. قبل از اینکه نامه به رئیسی بنویسه میاد تو سیمای جمهوری اسلامی درباره انتقادایی که به معاونت اقتصادی وزارت اطلاعات کرده میگه. مجموعه شما داره خطا میکنه. نکنید این که من دارم عرض میکنم متفاوت از این که وزارت عناصرش دارن شب و روز زحمت میکشن امنیت ایجاد میکنن، اون سر جای خودشا. نه این یک آسیبه. اونو بعد به به اونو بعد به به گفته گفت دستون درست هم پاتون هم میبوسه، اون سر جای خودش. مثلا وارد اون نمیشن راجع به این آسیب. گفتش که میگم این مدیر کل و این زیر مجموعه بیان پیش شما. اومدن تو دفتر کار من، تو مجموعه در واقع مجامع که بودم، اومدن تو دفتر کار ما و ما هم صحبت کردن. من دیدم دارن میرن سر این که فلانی فلان تخلف اخلاقی رو داره. گفتم مثلا من با موضوع من با شما اینا نیست، این موضوع چندین هزار میلیارد تومان پوله، راجع به این صحبت کنید. هی به من گفتن به ما اعتماد کن. گفتم اصلا به شما من اعتماد ندارم، من به سند اعتماد دارم. سندم دست من، دست شما هم هست. تو چرا استگی نمی‌کنی؟ همین حرفا رو با اضافاتی 30 مرداد 98 همین چند روز پیش در نامه به وزیر اطلاعات هم نوشت آقای زاکانی. بعد از اون نامه‌ای که عرض کردم به ابراهیم رئیسی، رئیس قوه قضاییه نوشت. نامه به رئیسی به نکات مشخصی داره، آدرس‌های مشخصی داره که نشون میده چجوری وزارت اطلاعات و قوه قضاییه از دنبال کردن مسیر پرونده پتروشیمی به شیوه به اصطلاح محکمه پسند، اگر بخوایم بگیم حالا به شیوه قانونی خودشون، حتی خودداری میکنن، از هم موضوع رو تحریف میکنن. به نوشته زاکانی در نامش به رئیس قوه قضاییه رئیسی، زاکانی البته میدونید که از رهپویان فلان، از رهپویان من بهش میگم از رهپویان مصباح و خامنه ایست. او قاعدتا نمیتونه کمترین تکانی به بیت آقا امام خامنه ای بده و اونو هدف بگیره. کل داستانم هم همینه، وگرنه تو تصمیم گیری های کلان نفت هم مؤتلفه حضور داره. محمد جواد ابتهی نماینده مجلس در 23 شهریور 96 درباره ماهیت باشگاه نفت و نیرو که رئیس هیئت مؤسسش زنگنه است میگوید وقتی مدیریت خصوصی دولتی در یک جا شریک می شود زمینه فساد فراهم می شود. در چند سال گذشته باشگاهی به عنوان باشگاه نفت و نیرو تشکیل شده که آقای زنگنه باید بگوید خود، معاونان و رئیس دفتر وی آنجا چه کار می کنند، زیرا این باشگاه یک مؤسسه خصوصی است. اکثر تصمیمات راهبردی درباره نفت در این باشگاه اتخاذ می شود و با این روش معلوم است که آن باشگاه فسادزاست. رئیس ملی شرکت نفت ایران آقای کاردور، رئیس دفتر آقای زنگنه و خیلی از مدیران وزارت نفت در عرصه حضور دارند در همین نفت و نیرو. خب اینها تصمیم گیر هستند. رئیس هیئت مدیره همین باشگاه نفت و نیرو کیه؟ ابوالحسن خاموشی.
تقی خاموشی، پدر خاموشی از بنیانگذاران مؤتلفه بود و اصولا اسم خاموشی هر جایی که باشه یعنی مؤتلفه اونجاست. متعصب‌ترین جریان مذهبی حاکم بر ایران امروز که اساسا ریشه در بازار داره، حتی میشه گفت بیش از آن که ریشه در روحانیت داشته باشه ریشه در بازار داره. اما حالا این مقدمه‌ای که عرض کردم، اینا چه ربطی به دستگاه‌های اطلاعاتی نظام، مشخصا وزارت اطلاعات و اطلاعات سپاه دارد؟ فقط میدونید که در تعارض قدرت این دستگاه‌های اطلاعاتی است که از فساد این باندهای حاکم برای مردم اندکی قضیه علنی میشه. ظاهر قضیه اینه که ما در تعارض قدرت اطلاعات سپاه و وزارت اطلاعات از اواسط دوره احمدی نژاد تا امروز میبینیم که در حوزه اقتصادی وزارت اطلاعات ماجرای بابک زنجانی رو علم میکنه که سپاهی ها توش متهم میشن، یه دو از وزیرای احمدی نژاد که سپاهی هن. اطلاعات سپاه هم از اون طرف تو همین دوره فعلی میاد پرونده بانک سرمایه و پتروشیمی رو میکنه، مطرح میکنه. هیچ کدوم از این پرونده ها نمیتونه خیلی پیش بره، یه عده عامل رو میگیرن به اصطلاح. حتی پولای خورده شده هم بر نمیگرده، من قبلا هم گفتم اینو در حکم دادگاه هایی که گذاشتن. حشمت الله فلاحت پیشه عضو کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجه مجلس در پاسخ به این سوال که چرا برگزاری دادگاه مفاسد اقتصادی چندان به اعتماد سازی بین مردم کمک نکرده است، گفت صحبت از 8000 میلیارد، 3000 میلیارد و چند هزار میلیارد های مختلف در سالهای اخیر شده است، ولی هیچگاه نتیجه این موضوع مشخص نشده که این پول ها آیا برگشت داده شده اند یا نه. که حتی بله گفته شده است در پرونده دکل گم شده در ایران اصلا رد مال قید نشد در حکم دادگاه، به قول خودشون 87 میلیون دلار. فلاحت پیشه میگه تنها معیار اعتماد به سیاست‌های مبارزه با فساد برگشت پول به بیت المال است. خب این دادگاه نمیتونه خیلی پیش بره چون همه راه‌ها ختم می‌شود به دفتر رهبر معظم. چجوری؟ این شعار نیست چیزی که عرض میکنم. یکم برگردیم به عقب. دوره دوم محمد خاتمی تصویب شد که مدیر کل حراست وزارت نفت و حراست همه وزارتخونه ها رو وزارت اطلاعات تعیین میکنه. خب عملا هم مدیر کل حراست در جایگاه معاون وزیر میشه، یعنی وزارت اطلاعات همیشه یک معاون اطلاعاتی جاسوس و خط دهنده در همه وزارتخونه ها و همه شرکت های بزرگ اقتصادی واسه خودش داره، به عنوان معاون. تو بانک ها مشخصا بانک مرکزی هم همینطوره، همشون مال وزارت اطلاعات. تو وزارت نفت اینطوریه که معاون حراست پرسنل حراست همه شرکت های تحت پوشش وزارت نفت رو تعیین میکنه، همشون تو جلسات کمیسیون معاملات شرکت میکنن، همه مشخصات پرسنل داخل و خارج رو دارن، همه رفت و آمد رو دارن و اینها. گزینش پرسنل هم دست همین حراسته، یعنی دست بخش معاونت پولی و بانکی وزارت اطلاعات، یعنی همش میرسه به وزیر اطلاعات که رهبر تعیینش میکنه. یعنی باز همه راه ها به رهبر ختم میشه، میدونین دیگه، وزیر خارجه، وزیر نفت و وزیر اطلاعات رو رهبر تعیین میکنه. به هر حال در این زمینه دلیلش این است که مدیران عامل زیر مجموعه وزارت نفت امکان نداره که پیشینه اطلاعاتی امنیتی نداشته باشن، و این یعنی چون وزارت اطلاعات از تک تک مدیران زیر دست مدیران عامل شرکت ها آتوهای اطلاعاتی و مثلا اخلاقی و از اینجور چیزهایی که دارن یا درست میکنن واسه هر کدوم پرونده داره، پرونده اطلاعاتی داره، نمیذاره بدون نظر وزارت اطلاعات اینا تصمیمی بگیرن و کاری بکنن. اینو یه خورده دور بشین از داخل موضوع، تصویری که میبینین چیه؟ یک نظام فاشیستی با سیطره اطلاعاتی و امنیتی در همه حوزه‌هاش. حالا
میگم نمونه ها رو و توضیح میدم. دولت رفسنجانی هم سپاه رو دنبال فعالیت اقتصادی فرستاد، هم وزارت اطلاعات بعد از جنگ، میدونین دیگه. توجیه وزارت اطلاعات برای وارد شدن به عرصه اقتصاد در دوره فلاحیان که وزیر اطلاعات دوره رفسنجانی بود، دقت بفرمایید، توجیه است برای همه شرایط واقعا. از آنجا که با توجه به غیر عادی بودن شرایط، همیشه میگن شرایط غیر عادیه دیگه، از آنجا که با توجه به غیر عادی بودن شرایط از تیم اقتصادی و مدیران عالی آن کاری بر نمی آمد، وزارت اطلاعات و به طور خاص معاونت اقتصادی آن در پوشش مناسب به این میادین بحرانی ورود و نقش تاریخی خود را در حفظ و حراست از انقلاب و نظام جمهوری اسلامی فراتر از دولت حاکم ایفا میکنن. فراتر از دولت حاکم، چون بستن به بیت، بستن به خود آقا. سیستم کار وزارت اطلاعات هم اینجوری شروع شد که تجار بزرگ و به اصطلاح کارآفنینان که تقریبا از همشون به راحتی یا آتویی داشتن و دارن یا درست کردن و درست میکنن، اینا رو وادار میکردن در دوره فلاحیان، عرض میکنم، که یا با وزارت اطلاعات سهیم بشن، شریک بشن، یا برن زندان و نابود بشن. بعضیشون میرفتن زندان و بعد که میومدن بیرون میشدن شریک و همکار اقتصادی وزارت اطلاعات، و اینجوری وزارت اطلاعات میتونست هم استفاده اطلاعاتی امنیتی بکنه در حوزه اقتصادی کشور و هم از سرمایه این تجار و صاحبان شرکت ها استفاده بکنه، چون خودش که نمیخواست پول بذاره و خودش که نمیرفت وام بگیره مثلا، و به این صورت در واقع بخش از سرمایه اونا رو رسما مال خودش بکنه. به هیچ رشته یه محدود نمیشد حوزه کارو، از راهسازی و ساختمانسازی گرفته تا واردات و صادرات کالای مصرفی و کارخونه‌ای و غیره. وزارت اطلاعات هم واسه این سرمایه داره و این بخش خصوصی راه باز میکرد از اون برای گرفتن وام از بانک و درست کردن ایجاد خط اعتباری و گرفتن امکانات مثل کارت بازرگانی و این چیزا. یعنی پول و اسم شرکت خصوصی از طرف، حفاظت و امنیت کار و درآمد با وزارت اطلاعات. این شراکت بسیاری از سرمایه داره بخش خصوصی رو نابود کرد. بعضی هاشون رفتن زندان، مثل محمد رستمی صفا صاحب پروفیل ساوه، که البته بعد فعالیتش رو گسترش داد وقتی از زندان اومد بیرون تو همون دوره رفسنجانی، و بعدم شد بدهکار 6500 میلیارد تومانی بانکی. همزمان با این روندی که عرض کردم، سرمایه‌دارای بزرگ شکل گرفتن در همکاری با وزارت اطلاعات، مثل خانواده علاقبند. یکی از همین سرمایه‌دارا به من میگفت که سیستم جمهوری اسلامی اینجوریست که افرادی رو با امکاناتی که بهشون میده چاق میکنه و بعد که خوب چاق شدن مثل گوسفند قربونی سرشون رو میبره و گوشتشون رو میخوره. ضمانت میذاره که فلانی کلی وام بگیره از مثلا بانک، بعد طرف میشه بدهکار بزرگ بانکی، بعد دیگه وزارت اطلاعات ولش نمیکنه که، میفرستتش یه بانک دیگه که از اونجا بگیره مثلا بدهی اون یکی، بهره های بدهی اون یکی رو بده، ضمانتشو میکنن یه 500 میلیون دیگه از اون بانک بگیره. تو همه این موارد هم خود گنده های وزارت اطلاعات ازش حق و سهم میگیرن. به اصطلاح آقای علی ترقیجاه یکی از این تلکه بگیرای وزارت اطلاعات بوده است از زمان فلاحیان تا امروز. یه مختصری باید خدمتتون درباره علی ترقیجاه بگم بعد ادامه میدم. پدر علی ترقیجاه یه بازاری بود و مؤتلفه‌ای، و بعد از انقلاب، چون میدونین مؤتلفه قبل از انقلاب تشکیل شد، در بازار اینا حضور داشتن، بعد از انقلاب، از سالها قبل از انقلاب، بعد از انقلاب همچنان ارتباطش حفظ شد، ارتباط این خانواده حفظ شد با روحانیت حاکم، و بعد حتی پیوندهای فامیلی به وجود اومد. یکی از بستگان همین علی ترقیجاه که عرض کردم، باجناق حداد عادل، حداد عادلی که پدر عروس
آقا امام خامنه ای. از این طریق این خانواده ترقیجاه با خامنه ای فامیله. زن حداد عادل هم نسبت خانوادگی نزدیک به خانواده ترقیجاه داره. علی ترقیجاه رشدش در واقع از زمان فلاحیان و ابراهیم رئیسی که معاون قوه قضاییه بود، معاون اول قوه قضاییه بود، شکل گرفت و یه دوره توی سازمان بازرسی کشور بود به ویژه اون موقع. البته قبلش هم زمان محمد قرضی وزیر پست و تلگراف و تلفن دوره رفسنجانی بود که بعد شد مخابرات اون وزارتخونه. ترقیجاه به دلیل همون ریشه خانوادگی تو مؤتلفه که قرضی خیلی بهشون ارادت داره، کار دلالی در پیوند با مخابرات رو شروع کردن، یعنی واردات تجهیزات مخابرات و اینها. بعد قرضی رفت به حوزه نفت، اینا هم رفتن به همون حوزه. اوج کارشون در دوره وزارت فلاحیان بود که پسرخاله علی ترقیجاه، آقای حسین ترقیجاه، میشه رئیس دفتر علی فلاحیان وزیر اطلاعات. حسین ترقیجاه زمینه رو فراهم میکنه برای نزدیک شدن علی به فلاحیان و علی ترقیجاه میشود امین فلاحیان. در واقع در دوره‌ای که فلاحیان فعالیت اقتصادی وزارت اطلاعات شروع کرده بود و میخواست به صورت فعالیت رو گسترش بده، عرض کردم، اشاره کردم به اسم رئیسی که علی ترقیجاه فقط با فلاحیان نزدیک نشد، چون خیلی خدمات میداد به اینها به ویژه نظر مالی. از طریق فلاحیان با رئیسی هم خیلی نزدیک بود. رئیسی اون موقع رئیس بازرسی کل کشور بود. هیچ پروژه بزرگ نفتی و غیر نفتی راه نمی افتاد مگر اینکه سهم وزارت اطلاعات کنار گذاشته شده باشه، اون پروژه داده باشه سهم وزارت اطلاعات. هم باج‌خوری بود، هم وزارت اطلاعات خودش شروع کرده بود که مستقل کار اقتصادی بکنه. علی ترقیجاه یه دفتر واسه خودش درست کرده بود تو خیابون تهران که اون فرشته نزدیک باغ سفارت روسیه، مرکز کارچاق‌کنی واسه شرکت‌های بزرگ، ارتباط می‌گرفت با مدیر کلای وزارتخونه‌ها و رئیس دفترها و اینها و جلسات و هماهنگی‌ها انجام می‌شد و عملاً کار باجگیری و کمیسیونگیری معروف بود که زنگ خورش خوبه، با تلفن خیلی کارا میکرد. که بعد از دوره رفسنجانی گرچه فلاحیان کنار رفت از وزارت، اما فعالیت‌هاشون ادامه پیدا کرد و علی ترقیجاه به عنوان به اصطلاح اسپانسر حزب اعتدال و توسعه آمد به روحانی و اطرافیاش نزدیک شد. یه قلم 100 میلیون تومان اون موقع، یعنی بیش از 100 میلیارد تومان امروز، پول داد به همین آقای نوبخت که عمری سخنگوی دولت روحانی بوده برای حزب اعتدال و توسعه، که سال 1378 دو سال بعد از رئیس جمهور شدن خامنه ای تشکیل شد، که یه عده‌شون دولت روحانی رو تشکیل دادن، نوبخت و نعمت‌زاده و ترکان و واعظی و یه عده‌شون هم از نزدیکای رفسنجانی هستن، مثل فاطمه هاشمی رفسنجانی، دختر رفسنجانی و ممجواد ایروانی، سید حسین موسویان و غیره و غیره. با روی کار آمدن دولت روحانی، یعنی همین آدمایی که به اسم حزب اعتدال و توسعه دوره هم بودن، علی ترقیجاه یعنی تیم فلاحیان که سرش تو اطلاعات بیته، قدرتش بیشتر میشه، اگرچه از امارات. ترقیجاه ایران نیست، علی ترقیجاه تو ماجرای کرسنت، پرونده کرسنت در واقع حضور پررنگی داره. برای یادآوری فقط ببینیم قرارداد کرسنت چی بود، برمیگردیم. دادی بین شرکت اماراتی کرسنت پترولیوم و شرکت ملی نفت ایران. انتخاب شرکت کرسنت در فضای غیر رقابتی و از طریق مذاکره مستقیم انجام گرفت. بر اساس این قرارداد، ایران میبایست گاز ترش یا فراوری نشده تولیدی از میدان گازی سلمان را به مدت 25 سال و از دیماه سال 1383 به امارات متحده عربی صادر کند. برخلاف عرف رایج بین المللی بازار گاز، در قرارداد کرسنت قیمت گاز تحویلی برای دو دوره 7 و 18 ساله روی مقدار 18 و 40 دلار ثابت میماند. بدین ترتیب امتیاز استثنایی و بزرگی به شرکت کرسنت داده می شود. موضوع زمانی عجیب تر می شود که پیشبینی مراکز و مؤسسات بین المللی انرژی روند افزایشی قیمت نفت را نشان می دهد.
و صاحب نظران بروز نقطه پیک اویل را در سالهای 2020 تا 2030 می دانند. به عبارت دیگر، در سالهایی که شرکت‌های نفتی منتظر قیمت‌های باور نکردنی برای نفت هستند، در قرارداد کرسنت قیمت نفت 40 دلار و آن هم ثابت فرض شده است. در آذر ماه سال 1381، حسن روحانی به عنوان دبیر شورای عالی امنیت ملی با ارسال نامه‌ای خطاب به رئیس جمهور وقت به عملکرد بیژن زنگنه به شدت اعتراض کرده و اقدام وی در انعقاد قرارداد نفتی کرسنت را بیرون از چارچوب قانون و از طریق واسطه عنوان می کند. در صورت اجرای مصوبه شورای اقتصاد مبنی بر مصرف داخلی گاز میدان سلمان، در مدت 25 سال بیش از 20 میلیارد دلار عایر کشور می شد. در حالی که برآورد وزارت نفت از درآمد قرارداد کرسنت در طول 25 سال حدود 3.3 میلیارد دلار بود. به بیان دیگر، بیش از 17 میلیارد دلار از ارزش اقتصادی میدان سلمان با قرارداد کرسنت از بین رفت. در قرارداد کرسنت، گاز به صورت فراوری نشده فروخته شد تا شرکت دانا گاز به منظور فراوری گاز صادراتی متولد شود. قراردادی که می توانست مستقیماً بین دولت ایران و امارات بسته شود، حالا با دو دلال روبرو بود. یکی شرکت کرسنت و دیگری شرکت تازه تأسیس داناگاز. شرکت داناگاز مال همون خانواده است که شرکت کرسنت رو دارن. این قرارداد کرسنت سال 1385 یک جانبه از طرف ایران لغو شد. کرسنت از ایران شکایت کرد به دادگاه بین المللی و برنده شد و حالا بحث مفصلی است که قبلا هم بهش پرداختم. چند نکته است میخوام در پیوند با این قرارداد و نقش وزارت اطلاعات و بعد بیت امام خامنه ای بگم. علی ترقی جاه کسی است که قرارها رو واسه حمید جعفر رئیس شرکت کرسنت پترولیوم با مقامات وزارت نفت جمهوری اسلامی توی روند 2 ساله تنظیم میکنه و هماهنگ میکنه و دامنه ارتباطاتش به بیت میرسه، به اسقر حجازی و حداد عادل که باش ارتباط فامیلی داره و اینا هم که منافع دارن. ما تا زمان احمدی نژاد حضور سپاه رو در اقتصاد به طور گسترده و بیرویه نداریم. سپاه اقتصادی مربوط میشد تا قبل از اون زمان اساسا به قرارگاه خاتم و پلسازی و سدسازی و اینا. با اومدن احمدی نژاد که بحث اطلاعات سپاه شکل میگیره، درست؟ قبل از اون همه خلاصه میشد تو وزارت اطلاعات. اواخر دوره خاتمی فعالیت اقتصادی وزارت اطلاعات محدود شد و اعلام کردن اصلا ممنوع است. و زمانی که سعید جلیلی دبیر شورای عالی امنیت ملی بود، یه آقایی به اسم مهراب، معروف است مهراب، این شد معاون اقتصادی شورای عالی امنیت ملی و رئیس ستاد تدابیر ویژه. اینا خطشون از گلپایگانی بیت میگرفتن و با تیم احمدی نژاد هم زاویه داشتن. سال 1387 اینا میرن تو اطلاعات سپاه، مستقر میشن اونجا و مهراب میشود معاون اقتصادی اطلاعات سپاه، میشه معاون حسین طائب و گزارشاش دیگه میره دست مشتبه خامنه‌ای، مثل همه گزارش های اطلاعات سپاه که به مشتبه میرسه از طریق طائب. یه اشاره کوتاهی بکنم تو پرانتز که مجتبی خامنه‌ای و حسین طائب و این تیم اصولا از زمان جنگ ایران و عراق هم دیگر رو میشناسن، توی یه گردان بودن، گردان حبیب ابن مظاهر که بچه های تهران توش بودن، مخصوص بچه های تهران بود، تو 2 سال آخر جنگ اینا اونجا بودن و در واقع معروف است که حسین طائب یکی از فرماندهان مجتبی خامنه‌ای بوده، حالا البته مجتبی خامنه‌ای فرمانده‌ش. پرونده مهدی هاشمی رفسنجانی رو همین مشتبه خامنه‌ای میده دست طائب و مهراب و به طور کلی اطلاعات سپاه که پیش ببرن. سال 85-86 یک پرونده تو دستگاه قضایی تشکیل میشه که بر اساس اون میبایست به اتهام کسایی که در قرارداد کرسنت دست داشتن و به نظام به اصطلاح ضربه زدن رسیدگی کنه. 8 نفر از معاونای بیژن زنگنه وزیر نفت وقت محکوم میشن، وزیر نفت در زمان قرارداد کرسنت محکوم میشن، 8 نفر توی اون پرونده. علی ترقی جاه هم سال 86 میفته زندان.
با یه عده دیگه از اطرافی های زنگنه گرفتنش تو مهمونی با یه ستاپی کردن به اصطلاح صحنه‌ای درست کردن، مهمونی با زن بی‌حجاب و مشروب و غیره، که این کارو کردن برای اینکه مؤتلفه یا نتونن واسش کاری بکنن و پروندهش اخلاقی بشه به اصطلاح. دو ماه زندان بود، آوردنش بیرون، دوباره با هماهنگی همونا که باشون کار میکرد از کشور خارج شد. همین آدم با پشتیبانی کسایی که براشون کار میکرد، یعنی فلاحیان و محمدی گلپایگانی، و با پشتیبانی همینا سال 1389 از سازمان خصوصی سازی شرکت بازرسی کیفیت و استاندارد رو میخره. شرکت بازرسی کیفیت و استاندارد همه فهم کنن دولتیه، مال آقای علی ترقی‌جاه، دفترش به بالای میدان انقلاب، کارگر شمالی. ویترین شرکت بازرسی و استاندارد آقای اشکان گلپایگانی، همون کسی که گلپسری که عکسش رو اول همین قسمت که پخش شد، بله، اشکان گلپایگانی ویترین این شرکته، که نمیدونم نسبتی با محمدی گلپایگانی بیت داره به دلیل ارتباط علی ترقی جاه با محمدی گلپایگانی. خود ترقی جاه پشت صحنه است و از امتیاز و درآمدهای شرکتی که سازمان خصوصی سازی بهش داده داره استفادهش میکنه. فقط عید به عید که میشه، نوروز به نوروز که میشه، میاد پیام میده، پیام نوروزی به کارکنان میده، که نمونهشو میبینین، پیام نوروزی سال 96ش. باری قرارداد کرسنت تو دادگاه لاهه هم به ضرر ایران میشه، به ضرر جمهوری اسلامی میشه. جمهوری اسلامی محکوم میشود که 18 میلیارد دلار به کرسنت خسارت بپردازه. چرا؟ اولش اینجوری نبود، چون مدت طولانی دادگاه لاهه به این موضوع داشت رسیدگی میکرد. چون اولش جمهوری اسلامی این توجیه رو داشت، با توجیه این که این وسط کل رشوه خواری شده، و تو دادگاه جمهوری اسلامی هم این بحث شد دیگه، که سال 86 این طریق جهر رفت زندان، و گفتم قبلش هم 8 تا معاونای زنگنه محکوم شدن. خب اینا اسناد این دادگاه قوه قضاییه جمهوری اسلامی رو بردن دادگاه لاهه که آقا ما خودمون رسیدگی کردیم، کلی رشوه خواری شده تو این زمینه، قرارداد به نفع منافع ملی ما تنظیم نشده و سر ما کلا رفته، میدونین. و دادگاه لاهه به قول خودشون مسیر حمایت از در واقع دست بالا رو داشت ایران، خلاصه. ولی بعد تو همین دولت روحانی، تو دولت 11 هم که زنگنه، همین دولت قبلیش الان هم هستن، که زنگنه همون تیمی رو که جمهوری اسلامی با توجیه رشوه خاریشون تونسته بود از زیر مجازات دادگاه لاهه در بره ظاهرن، همونا رو آقای زنگنه اوورد تو دولت روحانی، اوورد سر کار، اوورد تو وزارت نفت. دادگاه لاهه رأی به محکومیت جمهوری اسلامی میده. طرف ایرانی در مقابل شکایت طرف اماراتی اظهار داشت که در زمان انعقاد قرارداد فرمول قیمت به صلاح کشور جمهوری اسلامی ایران نبوده و لذا تبانی و اعمال نفوذ صورت گرفته است. روند پرونده به نفع ایران پیش می رود تا اینکه با معرفی زنگنه و در دست گرفتن وزارت نفت توسط تیم قبلی، شرکت کرسنت این بهانه را به دست آورد که ادعای فساد و تبانی در عقد قرارداد دروغ است، چون مجریان وقت قرارداد اکنون مدیران نفتی هستند و در کشور خود محکوم نشدند. اسناد دادگاه بین المللی لاهه و صورت جلسه های این دادگاه نشان می دهد که رشوه در همه سطوح حکومتی ایران، در همه سطوح از رأس تا مدیران میانی وزارت نفت، در کار این قرارداد بوده و وزارت اطلاعات. برای نمونه تو این سندی که بخشی از صورت جلسه دادگاه در 28 ژوئن 2013 ریز تحقیق درباره کسانی است که از علی ترقی جاه دلال اصلی کرسنت پول گرفتن، تو همین صفحه 66 دو تا اسم هست که میگم تا بعد بریم سراغ آدمای اصلی: حسین رضایی رئیس دفتر بیژن زنگنه و آقای عسکری منشی ابراهیم رئیسی. نوشته آقای رضایی رئیس دفتر وزیر نفت بیژن نامدار زنگنه، بعد پایین‌تر اسم رئیسی هم میاد، قائم مقام وقت قوه قضاییه که
که قاضی از آقای ملک وکیل جمهوری اسلامی در دادگاه میپرسه که این آخری که اسپورده شد یعنی رئیسی، این هم پاکت یعنی رشوه گرفته؟ که جواب دقیقا این است: بله، و من شماره تلفن شخصی منشی آقای رئیسی به نام عسکری را دارم. تو همین اسناد نوشته بود که دیدی که هست 0912-159-1566. او کسی است که من به او تلفن می زدم، چون مستقیم با رئیسی تماس نداشتم ولی از طریق او ارتباط می گرفتم. علیرضا زاکانی میگه در قرارداد کرسنت دلالی به نام علی ترقیجاه با دریافت پیش قرارداد یک پورسانت 25 ساله به مبلغ 7 میلیون درهم از طرف شارجه دریافت کرده است. ببینین سال 92 علیرضا زاکانی که نماینده مجلس بود موقع رأی اعتماد به وزرای پیشنهادی روحانی و در ضمن در مجلس مسئول بررسی پرونده کرسنت بود، پرونده فساد در کرسنت، بعد از رأی اعتماد مجلس به زنگنه، چون بالاخره زنگنه رأی اعتماد گرفت، حالا شکننده از مجلس به عنوان وزیر نفت دولت 11 هم، بعد از اون جلسه در 28 بهمن 92 علیرضا زاکانی از هشدارهای وزارت اطلاعات برای سکوت پیرامون کرسنت در زمان رأی اعتماد مجلس به زنگنه خبر داد و گفت امسال قبل از اینکه ما بخواهیم درباره زنگنه در رأی اعتماد نظری بدهیم، از وزارت اطلاعات و دبیرخانه گفته شد که شما درباره کرسنت صحبت نکنید. چرا؟ جواب و باید تو بیت رهبر معظم پیدا کرد که هم وزیر اطلاعات خودش تعیین میکنه هم وزیر نفت. چرا وقتی روحانی که قبلا وقتی محمد خاتمی مأمور بررسی قراردادش کرد نوشت که این قرارداد مغایر منافع جمهوری اسلامی است، که فیلمش اول برنامه دیدین، خود روحانی که رئیس جمهور میشه همون زنگنه وزیر نفت که همچنان از قرارداد کرسنت داره دفاع میکنه میشه انتخاب اولش برای وزارت نفت، چون گزینش خامنه‌ای است. حالا اگه بهتون بگم همین آقای علی ترقیجاه متصل به فلاحیان و گلپایگانی بیت و اصولا دستگاه اطلاعات جمهوری اسلامی، همین الان رابط اصلی وزارت نفت دولت زنگنه در امارات، دود از کلتون بلند میشه و شاید دود از کله خیلی از بعضی از حکومتیهایی که در جریان این ماجرا حتی نیستن. ببینید پیشا پیش عرض کنم خدمتتون که درباره دو سه نفری که اسمشون تو این فایلای صوتی تلفنی که الان میشنوین میاد، یا این که خودشون دارن صحبت میکنن، یکیشون سید علی اصغر هندی، مشاور حقوقی و بعض جا هم دیدم نوشته معاون حقوقی و مسئول کمیته مطالبات وزارت نفت، یکی دیگه علی کاردور، معاون سرمایه گذاری شرکت نفت و بعد مدیر عامل شرکت نفت تا سال 97 قبل از کرباسیان. علی ترقیجاه رابط وزارت نفت و از بستگان حداد عادل در امارات. سعید حافظی مدیر عامل وقت شرکت نفت فلات قاره و مشاور فعلی مدیر عامل شرکت نفت. غلامرضا منوچهری مدیر عامل وقت تأسیسات دریایی، امروز مدیر عامل اویک شرکت مهندسی و ساختمان صنایع نفت OIEC. عبدالمحمد دلپریش مدیر برنامه ریزی تلفیقی شرکت ملی نفت ایران. حالا این گفتگوی تلفنی که میشنوین مال اواخر دی و بهمن 94. وزارت نفت آقای زنگنه سعی میکنه دو تا قرارداد رو که رو هم دیگه دو تا 5 میلیارد دلار که رو هم 10 میلیارد دلار است با چین ببنده. تو این فایل صوتی اصغر هندی دست راست زنگنه در وزارت نفت داره تلفنی با علی ترقیجاه صحبت میکنه از تهران به دبی.
اول پیام علی ترقی‌جو از امارات روی تلفن اصغر هندی مشاور امور بین الملل وزارت نفت رو بشنوید. دکتر عزیز سلام علیکم، صبح جمعه شما بخیر و شادی، انشالله که خوب و خوش. عرض کنم حضورتون که این برنامه چینی ها چون چندین بارها با من پیگیری کردن در رابطه با اون پکیج کاملشون و من جوابی نداشتم بدم راجع به اون بحث 2.5 میلیاردی که پیشنهاد دادن و چون اکسیم بنک هم هیدره باشون پیگیری میکنه و اینها بلا تکلیف موندن، هم در رابطه با آقای منوچهری پروژه های مربوط به تأسیسات، هم مربوط به فاز 14، هم مربوط به آقای حافظی که قرار براشون گذاشته نشدهش، هم کارهای دیگه که حضرت عالی فرموده بودید من بهشون گفته بودم. اگر به هر دلیل شما صلاح نمیدونید و منتفی هستش، چون میگن که ما چی کار کنیم، بلا تکلیف موندن، منتظر هستن که من بگم برنامه هاشون و اینها رو. اگر شما به هر دلیلی فکر میکنید که الان حتی موقعش نیستش یا صلاح نیستش من بهشون منتفی بودنش رو اعلام کنم در حال حاضر و عدم پیگیریشونو، یا اگر نه صلاح هست که بیان و شما دستور بفرمایید که چجوری با چه برنامه‌ای با چه کسانی ملاقات داشته باشن، می‌خواستن آقای حافظی رو ببینن، یه پکیجی برای تأسیسات دریایی باشه، یه پکیجی برای فلات‌قاره باشه، یه پکیجی برای خرید و پیش خرید نفت، جاهای دیگه که شما صلاح می‌دونید و پروژه‌ای که شما صلاح می‌دونید، خطوط لوله باشه، کل خطوط لوله رو علاقه داشتن. برای همین خواهشام اینه که راهنمایی بفرمایید که من اگر امروز بهشون جواب بدم فعلا آقا دست نگه دارید شرایطش جور نیستش، یا اینکه نه پاشید بیاید با این برنامه ریزی که حضرت عالی میفرمایید. خیلی ممنون میشم دکتر عزیز، مشتاق زیارتتونم هستم، مرحمت زیاد. یه پیام دیگه هم بشنویم بعد توضیح میدم. سلام علیکم، صبح شما بخیر باشه. دو تا پیغام قبلا خدمتون دادم، یکی هم که این مصاحبه رو فکر کنم منظور آقای وزیر نسبت به این نامه‌ایست که ما دادیم و خب دیگه از اول ماجرا حضرت عالی شاهدی که اکسیم بنک هم با اینا همراه بودش و اکسیم بنک به قول معروف کنار اینها و تایید این عدد رو داره، ضمن اینکه خب اینا مجموعه هستن که خودشون هستن بانکوی بزرگو دارن دیگه، یکی از شاخه‌هاشون بانکه. ولی به هر صورت اگر منظور ما هستیم که اگر اسباب و وسائلی هم هستش که لازمه که تایید و کانفرم جدیدی بگیریم برای آقای وزیر بگیریم، اگر نه مورد منظور کسی دیگه است که خب شما بفرمایید که ما این کارهایی که شروع کردیم ما حداقل با اشتیاق دنبال کنیم. بازم راه نمای شماست. اون یکی چینی ها رو عرض کردم، اونم منتظرم شما بفرمایید به من. ممنونم دکتر جانم، قربون شما. منظور از مصاحبه وزیر صحبت های زنگنه است که گفت سبد 10 میلیارد دلاری قرارداد با چینی ها آماده است و اینها، که میگن چه نامه ایست که او فرستاده و اینها، یعنی همین آقای ترقی جاه و اینها. بعد از پیام تلفنی که الان شنیدین، در جواب سید اصغر هندی دست راست زنگنه پیام میذاره واسه همین آقای علی ترقی جاه. سلام بود علیکم، خسته شما بخیر. حالا نمیدونم این سیستم چطوره، خلاصه کار اصلا پیش نمیره، چیزی هم نیست، همه هم میگن میخواییم ولی کارها پیش نمیره. حالا من فردا از آقای کاردار نمیپرسم، آقای منوچهری هم همینجور ببینم که نظرشون چیه، به کجا رسیده. همه وقتی صحبت میکنه میگن میخواییم ولی دنبال هم میکنم ولی چرا به نتیجه نمیرسن نمیدونم. حالا من میپرسم میرم اگر که مشکلی دارم میافتد مثلا شما. بله. و بعد مکالمه ترقی جاه و هندی رو بشنوید. سلام علیکم، انشالله که خوب و خوش. من میخواستم خدمتون عرض کنم پیرو صحبت چند وقت پیش راجع به همین چینی ها، الان که حالا شرایطی مقدار بهتر شده و آقای وزیرم استقبال کردن از حضور چینی ها، این بحث آقای منوچهری رو که فرمودید پیگیری میفرمایید راجع به
کارهایی که در تأسیسات دریایی عملا هستش. حالا آقای منوچهری که از اونجا رفتن، عرض کنم که و MOU که امضا قرار بوده بشه اونجا و کارهای فاز 14 که قرار بوده چینی ها علاقه به سرمایه گذاری داشتن و یکی هم جلسه با آقای حافظی و تیمشون که فرمودید که پیگیری میشه، اگر صلاح میدونید و هنوز علاقه هستش، طبق نظر شما و مدیریت شما عرض کنم که این عرض کنم به یه جایی برسه و اگه بشه که آقای کاردور باهاشون امضا کنه، بالاخره این تو دو تا فاز دو تا 5 میلیارد دلار، چون واقعا حیف این شرایط و با منم هی پیگیر میشن راجع به آقای حافظی، آقای تاسیسات دریایی، ام او یوشون با آقای کاردور، اگه یه جایی شروع بشه اگر صلاح میدونید. و نظرشون که آقای دلپریش هم اگر بتونن هماهنگ کنن کارهایی که مربوط به آقای حافظی هستش و از طریق آقای دلپریش، از طریق آقای کاردور و حضرت عالی، کل این پکیج 10 میلیارد دلار که حالا الان فضا هم خوب شده استفاده بشه. بازم شما بفرمایید به من، چون همینجور چند ماه شده و بلا تکلیف هستش موضوع، در خدمت شما هستم. خدا هیچ کس رو پولدار ملتمس نکنه، هیچ کس رو ملتمس نکنه اصلا. بله، حالا جواب اسقر هندی مسئول دریافت مطالبات وزارت نفت رو دست راست آقای زنگنه جواب میده، با آقای ترقی جاه که صدا شنیدین جوابشو بشنم. فقط واسه اینکه بدونین جا به جایی ها تو وزارت نفت مثل بقیه واقعا این چرخه مافیایی، جا به جایی ها تو صنعت نفت ایران، چرخشی تو همین صنعت انجام میشه و هیچ کس حذف نمیشه مگر اینکه رئیس مافیا بخواد به کلی حذفش کنه، مثل خانواده رفسنجانی که از نفت و پتروشیمی همه حذفشون کردن. اینجا هم میشنم ایران غلامرضا منوچهری از تاسیسات دریایی میره میشه مدیر عامل شرکت مهندسی و ساختمان صنایع نفت، همون اویک. در خصوص اون موضوع وقتی چینی ها، من فکر میکردم این آقایون کارو دارن ادامه میدن و جلو میرن، حالا باید سوالی از آقای کاردور ببینم مشکلش چیه انجام ندادن این ها. و توی بحث پروژه هم حالا آقای منوچهری اومدن این بر مشغول شدن، ولی خود مستقر بشه تا بهشون بدیم بگیم آقا بیاد خلاصه این کارا رو انجام بدید با همانگی آقای کاردور جلو ببرن. بالاخره بعد از پیگیری های کنوار آقای ترقی جاه و ادامه همکاری سید اسقر هندی با او، بالاخره یه هیئت چینی میاد ایران. چینی هم بعد نبود، حالا جلسه داشتیم قرار شد که دوباره میان که با آقای حافظی اینا بعدا ملاقات بکنن که حالا نتیجهش رو ببینیم چی میشه. تا اونجایی که بنده اطلاع دارم بعد از 3 سال از اون زمان تا حالا هنوز عملا این دو تا قرارداد 10 میلیارد دلاری با چینی ها اجرا نشده. حالا از این بگذاریم، سید اسقر هندی تو صحبت با علی ترقی جاه درباره دارایی‌های بابک زنجانی در منطقه آزاد جبل علی در امارات میگه. یعنی چی؟ یعنی نشون میده ترقی جاه تو این قضیه هم دست داره، یعنی دارن خلاصه ها پولی میکنن اون اجناس رو بگیرن فلان کنن بخورن تهش. من توضیح جزئیات دیگه وقتم نداریم بدم، شروع صحبت فقط گوش بدید که آقای اسقر هندی شروع صحبت که میکنه میگه در خصوص جبل علی. گوش کنید. در خصوص جبل علی هم امروز ما جلسه داریم که تو جلسه هستم انشاءالله، فکر کنم که تا ظهر دیگه قطعیش رو خدمت رو بتونیم بگیرم میشه قطعی میشه. هم روز تصمیم گرفته میشه که اموال بابک زنجانی در جبل علی امارات بشه به اسم اسقر هندی. غلامرضا مهدوی وکیل شرکت نفت درباره اظهارات بابک زنجانی در بیان آخرین دفاعیاتش در دادگاه مبنی بر اینکه شخصی به نام هندی اموال وی را در امارات به نام خودش کرده است گفت، زمانی که اموال زنجانی در دبی با مصوبه مسئولان امر در اختیار شرکت نفت قرار گرفت، این شرکت به خاطر تحریم نمیتوانست اموال را به نام خودش کند و به همین دلیل مسئولان مصوبه‌ای را گذراندند و اجازه دادند
آقای هندی به عنوان امین اموال زنجانی را در دبی به نام خود کند. سید اصغر هندی مشاور حقوقی و مسئول کمیته مطالبات وزارت نفت ظاهراً با خانواده خمینی نسبت فامیلی داره. روح الله خمینی هندی که میدونید تو شناسنامه اول فامیلش هندی بوده، برادری هم داشت که قبل از انقلاب مرد به اسم فامیلش هندی بود. دارین لفظ برادر امام همه را به وهله در وهله اول به یاد آیت الله پسندیده می اندازد، اما رهبر فقید انقلاب اسلامی تنها همین یک برادر را نداشت، بلکه برادر دیگری هم داشت به نام سید نورالدین هندی که در 30 تیر 55 درگذشت. تا اونجایی که من میدونم با فامیل هندی ما دو نفر تو حکومت داشته ایم داریم، یکی همین سید اصغر هندی است و یکی سید مسعود هندی. مسعود هندی که سال 70-71 مدیر دفتر صدا و سیما در پاریس بود و به دلیل دست داشتن در قتل شاپور بختیار که با سازماندهی مشترک سپاه و وزارت اطلاعات انجام شد در فرانسه به 10 سال زندان محکوم شد. عکس مسعود هندی رو هم نمیدونم داریم یا نداریم، اگه نشون بدیم عالی است، اگرم که دیر میگین به هم باش. بریم پرده آخر. جوه سبوستار اگر دو بار شب تا صبح رو ورم سرطانی بزنی، ورم سرطانی میخوابه. بعضی از خرچنگا هم هست، کوچیک هست، صورتی مات مایل به خاکستری رنگ، که در آبشار لوه قبل از مینو دشت شمال تو اون رودخونش هست، من تا آبشار اول پیاده رفتم. هم بعضی ماهی های نایاب داره، هم اینی که میخوام بگم خرچنگ رودخانه‌ای، قیافش هم مثل تون گفتم، رنگش مایل به صورتی باز و خاکستری بازه، کوچیکم هم یه تقه تو سرش میزنی میمیره و تو دستاوین لهش کن، نمک روش بریز. یک بار رو ورم سرطانی بذاری یا ورم سرطانی میخوابه. قابل عرض دکترهای داخل و خارج کشور. شب و روزگار خوش.